امشب در 24 واشنگتن میگه امروز و فردا توافق با تهران به دست میاد. با وجود تاکید اسکات بسنت بر نزدیک شدن دو طرف به توافق درباره هرمز و آتشبس موقت، وزارت خزانه‌داری آمریکا شبکه‌ای از صرافی‌ها و شرکت‌های مرتبط با جمهوری اسلامی را تحریم کرد. پیمان دفاعی سه قدرت منطقه در خاورمیانه پرتنش، عربستان، ترکیه و پاکستان متعهد به دفاع از همدیگه شدند. و خبر اختصاصی ایران اینترنشنال از تدارک بغداد برای زدن ضربه نهایی به شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی. گروه مقاومت اسلامی عراق هم میگه حمله برنامه ریزی شده به عربستان رو به تعویق انداخته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری آمریکا گفت امروز یا فردا احتمال توافق بر سر آتشبس 30 تا 60 روزه با ایران و همینطور بازگشایی تنگه هرمز وجود داره. این در شرایطی که همزمان واشنگتن در ادامه فشار حداکثری بر تهران شبکه‌ای از صرافی‌ها و شرکت‌های پوششی مرتبط با جمهوری اسلامی رو تحریم کرده. شبکه‌ای که به گفته آمریکا صدها میلیون دلار رو به صورت مخفیانه برای ایران جابجا می‌کرد. در همین حال در کنگره آمریکا تد کروز، سناتور جمهوری خواه، با انتقاد از تلاش‌های دیپلماتیک به خبرنگار ما مرضیه حسینی گفته هدف واشنگتن باید فروپاشی حکومت ایران باشه، نه دستیابی به توافق. این در شرایطی که جی دی وانس، معاون رئیس جمهور، در نشست پشت درهای بسته با سناتورهای جمهوری خواه درباره وضعیت مذاکرات با ایران گفتگو کرده. خبرنگارانمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ما هستند. فعلا فقط ارتباطمون با سمیرا برقراره. سمیرا، آقای بسنت حرف از این میزنه که ممکنه همین فردا تا پس فردا توافق حاصل بشه. قبلا هم در ابتدای این هفته همین صحبت رو کرده بود فرداد، اگر یادت باشه گفته بود ظرف امروز یا فردا این توافق به دست خواهد آمد، یک آتشبس موقت 60 روزه. همون زمان آقای ترامپ در کالیفرنیا بود، او از یک 48 ساعت صحبت کرد. هیچ کدام از این بازه های زمانی و از این ساعت تعیین کردن ها تا الان به نتیجه نرسیده. میبینیم که نه بیانیه‌ای از سمت ایران و عمان منتشر شده، نه خبری از یک آتشبس 60 روزه یا بازگشایی تنگه هرمز برای مدت 60 روز هست. آقای بسنت این صحبت رو کرده، ولی در عین حال وزارت خزانه‌داری فشارهای اقتصادی خودش رو داره ادامه میده. میدونیم که محاصره دریایی برقرار هست، میدونیم در دور اولی که محاصره دریایی بود جمهوری اسلامی آسیب بسیار زیادی دید. داده‌های زیادی اون بار در اختیار رئیس جمهور آمریکا قرار دادن که نشون میداد که محاصره اقتصادی و محاصره دریایی به خوبی داره کار میکنه. بعد از اون گفته شد که اسرائیلی‌ها همچنین پیامی رو به دولت آمریکا دادن. گفته شد که آقای نتانیاهو که اینجا بود برای دیدار با آقای ترامپ به کاخ سفید آمده بود، او هم آمارهای ارائه کرده که محاصره دریایی داره کار میکنه. اون همچنان هست، این رو دارن ادامه میدن. همین دقایقی پیش فاینانشال تایمز گزارش تازه منتشر کرده بر اساس داده‌های دریانوردی و تصاویر ماهواره‌ای جمهوری اسلامی دقیقاً از هفته گذشته جمعه تا امروز، این جمعه یک هفته است که هیچ گونه صادرات نفت از جزیره خارک انجام نداده. به این معنا که هیچ گونه درآمدی از این یک هفته مشخصاً فروش نفت جمهوری اسلامی عایدش نخواهد شد. این رو دارن ادامه میدن. علاوه بر این تحریم‌های تازه اقتصادی رو هم داریم. آقای بسنت خیلی متمرکز روی رمز ارز. هر بار که راجع به تحریم صحبت میکنه راجع به رمز ارز هم چیزی میگه رمز ارزها رو پیشتر زمانی که تازه خشم حماسی آغاز شده بود میگفت اینها رو ما بلوکه کردیم، بعدتر در اختیار مردم ایران قرار خواهیم داد. و این تحریمی که امروز ساعتی پیش اعلام شده در همون راستاست و جالبیش اینه که دقیقاً همون افراد و همون شرکت هایی رو داره در بر میگیره که یک هفته پیش رویترز آمد در یک خبر اختصاصی بهش اشاره کرد. رویترز راجع به یک مجموعه وبسایت قمار فرداد، اگر یادت باشه صحبت میکرد، وبسایت های غیرقانونی بود زیر نظر این اینفلوئنسرهای ایرانی مثل پویان مختاری و ساشا صبحانی و اینها میگفتند که پول
اموال مردم رو توی این وبسایت‌های غیرقانونی قمار میگیرن و بعد از طریق یک صرافی در دبی، یه صرافی که مجوزم نداره و کارش رمز ارز بود به نام شلبیت که زیر نظر یک فردی بود که اون زمان رویترز میگفت ایرانی است، ولی الان میدونیم که ایران به دنیا آمده ولی افغانستانی است و پاسپورت دومینیکا هم داره به فامیل کیوانپور، اگر اشتباه نکنم سیاوش کیوانپور. این داده ها رو رویترز داده بود. حالا همه اون افرادی که در اون گزارش رویترز ما هفته پیش رو حرف می‌زدیم الان تحت تحریم قرار گرفتن، همون شرکت، هم این فرد و هم صرافی‌های دیگر، شرکت‌های شل، پوششچی، سوری که با این شرکت دارن کار میکنند. با یک عملیات پیچیده اینها توی 2.5 سال گذشته 4 میلیارد دلار برای سپاه پولشویی کردند. اینها رو الان وزارت خزانه داری داره تحت تحریم قرار میده. پس فشارها ادامه داره، تحریم ها ادامه داره، محاصره دریایی ادامه داره. همزمان دولت ترامپ معتقده که در آستانه رسیدن به یک توافق هم هستیم برای باز کردن تنگه هرمز، هرچند جمهوری اسلامی میگه اگر توافق هم بکنیم تنگه باز نخواهد شد. و آقای ترامپ هم امروز باز یک صحبتی که کرده میگه که ما جمهوری اسلامی نمیخواد که ما بهش حمله کنیم، نمیخواد که از ما ضربه بخوره، میخواد که توافق بکنه. روز گذشته هم گفته بود جنگ به زودی به پایان میرسه، من هم در توافق هستم، نقش دارم و معتقدند که به زودی این اتفاق، این بروز توافق و آتش بس حداقل اینطور در سطح که الان گفته میشه که اینها اتفاق خواهد افتاد. ممنونم از تو همکارم سمیرا آقرایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی. محمد قائدی مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن هم از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای قائدی، چطور ترجمه می‌کنید همه اینها را؟ از یک طرف خزانه‌داری بعضی از تحریم‌های مرتبط با سپاه رو برداشته، از طرف دیگه یه سری تحریم‌های جدید وضع کرده و حرف از این میزنه که شاید در 48 ساعت آینده به تفاهمی با تهران برسن. خب من یک عدم انسجامی رو میبینم. اون عدم انسجام بخش‌های مختلفی داره. در خصوص برداشته شدن تحریم‌های سپاه، من یک گزارشی خوندم که اینها لزوما مرتبط با سپاه نیست، اما تصویر بزرگترین عدم انسجام رو به ما نشون میده. مثلا یک عنصر اینه که آمریکا میخواد قیمت نفت پایین بیاد. تمام صحبت‌های آقای اسکات بسنت برای تلاش بر بازار به جهت روانی برای اینکه قیمت پایین بیاد، در حالی که مقامات ایران دارن تلاش میکنن که قیمت نفت بالا بمونه، چون این رو عنصر فشار بر ترامپ میدونن. اما در همین شرایطی که وزارت خزانه داری و آقای اسکات بسنت صحبت‌ها رو میکنن برای پایین آوردن قیمت نفتی که الان روی دور و بر 84 دلار در بشکه نفت برنته، اما همزمان مثلا آمریکایی‌ها دارن اطلاعاتی رو با اوکراینی‌ها شیر میکنن که ناوگان سایه روسیه در دریای آزوف رو و دریای سیاه رو مورد حمله قرار میده و با کاهش در واقع عرضه نفت خود اون هم یک عامل موثریه و این اون عدم انسجامیه که من ازش صحبت میکنم. یا امروز در سنا در 2 ساعت گذشته قانون آقای لینسی گراهام تصویب شد، البته که باید بره در مجلس نمایندگان و دولت هم باید این رو ابلاغ کنه، اما همین تصویب این خودش میتونه اثر روانی در بازار بگذاره برای اینکه قیمت نفت در واقع پایین‌تر نیاد. اما به شکل خلاصه اگر بخوام جمع‌بندی کنم، آقای اسکات بسنت میخواد قیمت نفت رو پایین بیاره. من بعید میدونم که در طول روزهای آینده هیچ توافقی بین ایران و آمریکا اتفاق بیفته. اون توافقی که داره شکل میگیره بین ایران و عمان و بیشتر موضوع تقسیم بندی تنگه هرمز به جهت لوجیستیک های جغرافیایی، نه موضوع عوارض حل شده، نه موضوع کنترل هایی که ایران میخواد انجام بده حل شده و من در کوتاه مدت هم هیچ راهی برای حل این موضوعات نمیبینم، چون ایران میخواد این قضیه رو به ضرر آقای ترامپ طولانی کنه. همین کوتاه مدت 30 روزه یا 60 روزه به قول آقای اسکات بسنت اگر توافقش به دست بیاد، به نظرتون در اون بازه محدود تعرفه‌های احتمالی لغو خواهند شد یا همچنان جمهوری اسلامی سعی میکنه تعرفه بگیره؟ خب من به نظر میاد شاید در اون 60 روز اون تعرفه‌ای که رویترز میگه جمهوری اسلامی بین 5 تا 7% پیشنهاد میکنه که از کشتی‌ها بگیره، عمان عدد 3% رو در نظر داره. ممکنه که در طول 60 روز جمهوری اسلامی این رو نگیره، اما این منوط به این هست که آمریکایی‌ها معافیت‌های نفتی رو برگردونن، محاصره دریایی رو برگردونن و به این دلیل آقای ترامپ در معرض انتخاب‌های بسیار سختیه. از یک طرف گزارش هایی که اخیراً در اومده در خصوص کاهش موشک های آمریکایی
این بردن آقای السید در ایالت میشیگان که یک شخص چپه و کسی که ضد آیپک عمل کرد، اینها داره با آقای ترامپ یک نشونه‌هایی میده که ممکنه که الان آینده سیاسیش با آمدن یک کنگره متفاوت در نوامبر در خطر باشه. بنابراین ناچاره که هزینه زندگی برای شهروندان آمریکایی رو پایین بیاره و این خیلی وابسته به قیمت نفته و در این حال اگر که بخواد به جمهوری اسلامی این امتیازات رو بده، حتما که در آمریکا دفاع از این امتیازات براش بسیار سخته. به این دلیله که آقای ترامپ در شرایط دشوار و بین انتخاب‌های دشواری الان قرار داره. ولی اگر بتونن این 60 روز رو تضمین بکنن، دیگه تقریبا میرسن به انتخابات میان دوره‌ای و دست کم از نظر سیاسی نیاز نیستش که خیلی درگیری فکری داشته باشن با وضعیت ایران. موضوع یه مقدار به نظرم پیچیده تر از اینه. اگر که 60 روز شما اشاره میکنید به نزدیک شدن به انتخابات سنا، به انتخابات کنگره به شکل کلی، چون که الان ایالت اوهایو هم سناتورش در وضعیت سختی قرار داره به دلیل اینکه اون در واقع کاری که یک فرد جمهوری خواه که صحبتش از در واقع شکنجه دادن افراد خانواده‌اش هست و اون ایالت در معرض خطر. ما در چند ایالت دیگه هم وضعیت مشابه داریم و روی سر تمام این هاست که موضوع بحث هزینه زندگی، از دست رفتن 23,000 شغل در طول ماه ژوئیه بر اساس گزارشی که امروز بیرون اومد و تمام اینها میخوام بگم یک تصویر پیچیده‌ای رو میسازه. البته که رنج مردم ایران از شرایط اقتصادی بزرگتره، اما یک تفاوتی بین آمریکا و ایران وجود داره. اونم اینه که در ایران این نبرد یک نبرد در واقع برای بقا تصور میشه، در حالی که در آمریکا موضوع اقتصادیه. به این دلیل ایرانی‌ها یک مقدار قدرت مانور بیشتری دارن و دو اینکه ما مقامات انتخاباتی نداریم که قرار باشه در ماه‌های آینده برن به در واقع صندوق رای، در حالی که در آمریکا این سرنوشت سیاسی رهبران به خصوص آقای ترامپ اونها رو در وضعیت یه مقدار دشوارتری برای انتخابات قرار میده که فکر نمی‌کنم با این 60 روز به راحتی قابل حل باشه. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن. ارتباطمون با همکار دیگر هم مرضی حسینی از کنگره برقرار شده. ابتدای برنامه گفتم تد کروز سناتور جمهوری خواه تگزاس صحبتی داشته با مرضیه و به نظر میاد مرضیه با اینکه هم حزب آقای ترامپ هست و حامی آقای ترامپ هست سناتور تد کروز، ولی خیلی با توافق احتمالی با ایران موافق نیست. به شدت مخالف هست. همون موقعی هم که صحبت از امضای تفاهم‌نامه بین آمریکا و جمهوری اسلامی شد، این سناتور کروز در مصاحبه‌ای که با خود من داشت بارها و بارها گفت به رغم احترامی که برای ترامپ قائلم، به هیچ عنوان من موافق نیستم 300 میلیارد دلار پول رو در اختیار جمهوری اسلامی قرار بدیم که بیان ما رو بکشن. الان هم من دوباره یه مکالمه نسبتاً طولانی باهاش داشتم، در خصوص تحریم‌ها پرسیدم، در خصوص صحبتاش در مورد تغییر رژیم پرسیدم، به خاطر اینکه تاکید کرد به من که هدف دولت ترامپ الان در مقابله با جمهوری اسلامی فقط و فقط باید تغییر رژیم باشه و در خصوص اینکه چگونه این تغییر رژیم رخ بده هم پیشنهاد کرده به ترامپ. قبلا هم گفته، امروز هم به من همین موضوع رو اشاره کردین که مردم مخالفان حکومت در داخل ایران رو مسلح بکنیم. این اشاره و صحبتی هست که تاکید کرده سناتور تد کروز بارها و بارها و خصوصا امروز. اما همین لحظه که ما داریم صحبت می‌کنیم، فردا دقیقاً حدوداً 1 ساعت پیش اینجا اتفاقی که افتاد در مجلس سنای آمریکا، اینها یک لایحه رو تصویب کردن، لایحه‌ای که تحریم‌های بسیار گسترده‌ای رو بر ایران وضع می‌کنه. این لایحه همون لایحه سناتور لینزی گرام هست، لایحه‌ای هست که سناتور لینزی گرام بارها و بارها براش لابی کرده، صحبت کرده. اصل موضوع در مورد روسیه بود، اما ترامپ باهاش مخالفت بود در مورد اینکه مثلا 100 تا 500% تعرفه برای شرکای تجاری روسیه وضع کنند. ترامپ گفت من فقط وقتی با این لایحه موافقت می‌کنم که نام ایران رو هم در اون اضافه کنید و یک سری صلاحیت‌های جدید به من بدید برای اعمال تحریم‌های بیشتر بر جمهوری اسلامی. مشخصاً در 2 بخش استثنا برای ترامپ قائل میشه. یک، برای 5 سال صلاحیت رئیس جمهور آمریکا هر کسی که باشه رو برای تحریم‌های بیشتر بر جمهوری اسلامی وضع می‌کنه و یک استثنای تشویقی هم داره. به رئیس جمهور آمریکا اجازه میده در صورتی که تفاهم با ایران منعقد بشه با اجازه کنگره بتونه تحریم‌ها رو هم لغو کنه. یعنی در هر 2 بخش هست. حالا از خود یکی از این سناتورها بشنویم در مورد چند و چون این لایحه‌ای که تصویب شده. در مورد ایران اونها هیچ وقت به حرفایی که میزنن عمل نمیکنن.
نه در گذشته این کارو کردن و نه در آینده خواهند کرد. ما 50 ساله که با این مسئله روبرو هستیم. تنها راه حفظ فشاره. می‌خوایم متحدانمون در ناتو و دوستانمون در خاورمیانه هم به ما بپیوندن و فشار بر ایران رو ادامه بدن. این فشار هم نظامی است و هم اقتصادی و تحریم‌ها هم در همین چارچوب اعمال میشن. اگر این فشارها نه فقط از سوی آمریکا بلکه از طرف جامعه جهانی ادامه پیدا کنه، میتونیم تنگه هرمز رو باز نگه داریم و با پایین آوردن قیمت انرژی به اقتصاد کشورهای دیگه هم کمک کنیم. هدف اینه جلوی ایران رو برای دستیابی به سلاح هسته‌ای، توسعه موشک‌های بالستیک و پهپادی و حمایت از تروریست بگیریم. ایران نزدیک به 50 ساله که به عنوان یکی از اصلی‌ترین حامیان دولتی تروریست شناخته میشه و این موضوع فقط برای آمریکا مهم نیست، بلکه برای همه کشورهای آزادیخواه اهمیت داره. هر دو سناتوری که من امروز باشون مصاحبه کردم، همین سناتور هوونی که دیدیم و هم سناتور کروزی که همین چند دقیقه پیش بود و فرصت نکردیم ویدیوش رو آماده بکنیم، مشخصا بر تحریم ها بسیار تاکید میکنن. یعنی اصلا امروز روز آخر کاری کنگره آمریکاست. از دیروز و امروز تمامی فضای کنگره به نوعی با موضوع ایران درگیر بوده، چه از ناهاری که روز گذشته آقای جی دی ونس اینجا در کنگره آمریکا با قانونگذاران داشت، چه از قطعنامه‌ای که همین دقایق پیشتر تصویب شد و چه از این صحبت‌ها. ناهار دیروز هم نکته‌ای که جالب هست این هست که اصلا موضوعات بسیار مهمی هست در کنگره که اینها باید تصمیم گیری بکنن در مورد مسائل سیاسی داخلی آمریکا. اما بر اساس صحبت‌هایی که سناتورها اینجا به ما میگن تمام فضای نهار فقط موضوع ایران بود. یعنی سناتورها همه موضوعها رو رها کرده بودن و جی دی ونس رو به شدت در خصوص مسئله ایران تحت فشار قرار میدادن، در خصوص جزئیات تفاهم‌نامه، جزئیات جنگ و حتی در خصوص گزارش‌های مبنی بر شنیده شدن در واقع کاهش تجهیزات نظامی و سامانه‌های پتریوت و تاد پنتاگون. میگن آقای ونس خیلی با حوصله همه این سوال‌ها رو جواب داد و میگن تاکید کرد که دستاوردهایی هم داشته دولت ترامپ در خصوص نابودی تسلیحات نظامی جمهوری اسلامی. این اطلاعات محدودی هست که از اون جلسه خارج شده. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم از کنگره آمریکا. 160 روز بعد از آغاز جنگ آمریکا و جمهوری اسلامی و در میانه بحران تنگه هرمز، عربستان سعودی، ترکیه و پاکستان یک پیمان دفاعی سه‌جانبه امضا کردند. این پیمان که رسما توافق مکه نام گرفته، ساعتی پیش در کاخ سلطنتی صفا در مکه به امضا رسید. رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه و محمد شهباز شریف نخست وزیر پاکستان با میزبانی محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی این توافق دفاعی رو امضا کردند. اما این پیمان دفاعی جدید در شرایطی که ریاض پارسال هم یک توافق دفاعی جداگانه با اسلام آباد امضا کرده بود، توافقی که به دلیل توان هسته‌ای پاکستان توجه کشورهای منطقه رو به خودش جلب کرد. پاکستان تنها کشور اسلامی دارای سلاح هسته‌ای. پیش از این کویت هم طرح یک توافق همکاری دفاعی با پاکستان رو تصویب کرده بود. اما با وجود تنش‌ها در خاورمیانه، پاکستان تونسته همزمان روابطش رو با ایران، آمریکا و متحدان واشنگتن حفظ کنه. در ماه‌های اخیر کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس که میزبان پایگاه‌های نظامی آمریکا هستند، هدف حملات موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی بودند. در این میان پاکستان که میزبان نیروهای آمریکایی نیست، تلاش کرده نقش میانجی میان تهران و واشنگتن را ایفا کنه و همزمان به همکاری‌های امنیتیش با عربستان سعودی و کویت هم ادامه بده. در این مدت پاکستان با مجموعی از تلاش‌های دیپلماتیک روابطش با ایالات متحده رو تقویت کرده. قاسم منیر فرمانده ارتش پاکستان خرداد پارسال با دونالد ترامپ دیدار کرد، دیداری که به نزدیکتر شدن روابط اسلام آباد و واشنگتن کمک کرد. این تلاش‌ها در ادامه پاکستان رو به یکی از میانجی‌های تهران و واشنگتن تبدیل کرد و فروردین امسال دو طرف رو پای میز مذاکره آورد. مذاکراتی که سرانجام بعد از ماه‌ها تنش به امضای یک یادداشت تفاهم شکننده 14 ماده‌ای منجر شد. فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر و علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما هستند. ممنونم از هر دوی شما آقایون. آقای سعدزاده، اینکه ترکیه هم وارد این توافق شده، چون قبلا عربستان سعودی با پاکستان یک توافق امنیتی مشابه داشت، حالا ترکیه هم وارد شده، چقدر موضوع رو مهمتر و بزرگتر میکنه توجه به اینکه ترکیه در ناتو هم هست؟ آیا بر فرض اینکه حمله به عربستان یا پاکستان بشه و بعد ترکیه بخواد وارد بشه، میشه متصور شد که به شکل ثانویه ناتو هم درگیر خواهد شد؟ این بحثی است که امروز در خیلی از کشورهای اروپایی انجام شده که وقتی که یک عضو ناتو میره با یک کشور دیگه چنین پیمانی رو میبنده، تا چه حد روی بقیه کشورها تاثیر میذاره. عواقبش هنوز معلوم نیست، ولی این اتفاقی که امروز در مکه افتاده یک پیام عجیبی داره برای کل جهان.
مسئله اول اینه که عربستان سعودی نشون میده که اعتمادش به اون صورت دیگه به آمریکا نیست، علیرغمی که رابطه خوبی با آمریکا داره از نظر اقتصادی و پایگاه نظامی آمریکا اونجا هست، مثل این که کافی نبوده برای دفاع از عربستان و عربستان مورد حمله قرار گرفت. علاوه بر این عربستان از جوانب متفاوتی امروز احساس خطر میکنه، از جانب حوثی ها، از جانب ایران، از جانب هشت شعبی شمال کشور در عراق که در این حال همکاری با حوثی ها دارن. حوثی ها در عراق دفتر دارن، امکانات دارن، کمک از ایران به حوثی ها به اونجا میره، به عراق میره. بعد در این حال اسرائیل نتونست اون خواسته هایی رو که عربستان میخواد برآورده کنه، بنابراین پس از حمله اسرائیل به قطر هم یک نوع احساس خطر میکنه. بنابراین مجموعه این خطرهایی رو که عربستان میکنه وادار شده که این پیمان عجیب غریب رو ببنده که واقعا پیمان عجیبیه، یعنی چهره نظامی منطقه رو من فکر کنم عوض بکنه و ترکیه یکی از برنده های اصلی این پیمان هست، چون ترکیه همونطور که میدونیم یه صنایع نظامی قوی داره، وسیعی داره، خیلی وسیع‌تر حتی از پاکستانی که صاحب اتمی هست و برنده اصلی داستان خواهد بود. ترکیه هم به خاطر مسائل اسرائیل، به خاطر منافعی که در سوریه و عراق و اینها داره، در منطقه داره اصولا وارد این پیمان شده و فکر میکنه که میتونه در این حال همچنان یه جوری رول رابطه ایران و آمریکا هم بازی کنه. پاکستان هم در حقیقت به عنوان قدرت اتمیش رو به نمایش گذاشته. اگر اتفاقی بیفته در حقیقت سربازان پاکستانی خواهند بود، نیرو پاکستان خواهد بود. یعنی در حقیقت ما با یک پیمانی طرف هستیم که پولش از عربستان سعودی میاد، صنایع نظامیش از ترکیه میاد و قدرت اتمی و به اصطلاح سربازان و نیروی نظامیش از پاکستان میاد و این کار رو برای جمهوری اسلامی هم خیلی سخت میکنه. آقای ندیمی، مخاطب اصلی این پیمان کیست؟ آیا جمهوری اسلامی یا اسرائیل؟ من فکر میکنم هر دو. به نظر من درسته که الان بحران با محوریت حکومت اسلامی در جریان هست در منطقه و موضوع تنگی هرمز اون محرک اصلی عربستان سعودی برای ایجاد ائتلاف‌های دریایی، ائتلاف‌های امنیت دریایی و همینطور این پیمان دفاعی بین دو کشور مهم پاکستان، ترکیه و به اضافه عربستان هست بین این سه کشور. ولی مسئله اسرائیل هم حتما در پشت فکر عربستان بوده و همینطور پاکستان و ترکیه، به خاطر نقشی که اسرائیل در درگیری اخیر داشته با ایران، مسئله آمادگی اسرائیل برای وارد شدن به درگیری‌های نظامی در منطقه برای حفظ موجودیت خودش و جنگ‌های اخیر در لبنان، در غزه، تمام اینا و موضوع آمادگی نداشتن عربستان سعودی برای پیوستن به پیمان ابراهیم فعلا، خب اینا همه باعث میشه که اسرائیل هم به عنوان یک تهدید بالقوه برای آینده در نظر گرفته شده. حمله به قطر رو همه در نظر دارن. در کشور عربی موضوع تنش‌های بین ترکیه و اسرائیل رو همه در نظر دارن. مسئله ساخت موشک‌های دوربرد در ترکیه، احتمال اتمی شدن ترکیه، خب همه نگرانی‌هایی رو در اسرائیل به وجود آورده و من فکر می‌کنم که به غیر از مسئله تهدید ایران و امنیت انرژی در منطقه و عربستان سعودی، مسئله اسرائیل هم در جریان هستش. ولی میشه گفت که تا حدی قابل انتظار بود که بالاخره عربستان به سمت ایجاد یک پیمان دفاعی با
پاکستان و حالا با ترکیه هم پیش بره، به خاطر اینکه پاکستان تنها قدرت اتمی کشورهای مسلمان هستش، حدود 170 هولک هسته‌ای داره و تجربه های اخیر نشون داده که شاید بازدارندگی هسته‌ای تنها یا موثرترین نوع بازدارندگی باشه و با توجه به اینکه عربستان صاحب توان بازدارندگی هسته‌ای نیست، نزدیکتر شدن نظامی بین پاکستان و عربستان خب میتونه به صورت دو فاکتور ایجاد یک چتر حمایتی اتمی بر فراز عربستان سعودی هم کمک بکنه. این نکته رو نباید فراموش کرد که برنامه هسته‌ای نظامی پاکستان رو هزینه‌اش رو عربستان سعودی داده. مسئله ترکیه هم خب به هر حال به خاطر عضویت ترکیه در ناتو مهم هست، ارتباطی که به صورت غیر مستقیم به وجود میاره این پیمان با پیمان ناتو. ولی خب باید این نکته رو در نظر داشت که طبق ماده 8 منشور ناتو، پیمان آتلانتیک شمالی، کشورهای عضو از عضویت در پیمانهای دو جانبه یا چند جانبه دفاعی دیگر منع شدن اگر اون پیمانها تناقض ایجاد بکنه یا یک تناقض منافع ایجاد بکنه بین این پیمان ها، اون موافقتنامه ها و موضوع ناتو. ولی اگر در همون راستا باشه و مشکل مخالفتی وجود نداشته باشه، هیچ اشکالی نداره که کشورهای عضو ناتو در پیمان های دو جانبه یا چند جانبه دیگر هم عضویت داشته باشن و در این مورد به نظر نمیرسه که این تناقض وجود داشته باشه. ولی ترکیه به عنوان دومین عضو ناتو از نظر تعداد امکانات و حجم امکانات میتونه نقش خیلی مهمی داشته باشه در ایجاد یک بازدارندگی منطقه‌ای. ولی به همون اندازه‌ای که پاکستان و عربستان اینجا سود میبره، به نظر من پاکستان و ترکیه هم میتونن از این پیمان مشترک سود ببرن، هم برای ایجاد بازدارندگی و هم برای دفاع. همونطور که عرض کردم ترکیه در مقابل اسرائیل، چون آنچنان شاید تهدید مستقیم از طرف ایران حس نکنه، ترکیه یا آقای اردوغان، و پاکستان هم از طرف هندوستان. آقای اسعدزاده، چقدر عربستان سعودی جهان بینیش دچار تغییر شده؟ چون بعد از روی کار آمدن محمد بن سلمان و مثلا همکاری‌هایی که با امارات داشتن در یمن، روی کرده تکنوکراتیک و سکولار تا اندازه‌ای و حتی نشانه‌هایی از عادی شدن احتمالی رابطه با اسرائیل، به نظر می‌رسید که عربستان سعودی از اون عربستان دهه 80 میلادی که اسلامگرایی رو تا اندازه حمایت میکرد داره فاصله میگیره. الان ولی میبینیم با ترکیه که بالاخره خیلی نگاه مثبت‌تری به اخوان المسلمین داره، شبیه قطر هست، تا اندازه‌ای داره نزدیکتر میشه. آیا عربستان داره یک تغییر موضع میده در موقعیت سیاسیش در منطقه؟ از نظر سیاست داخلی تغییری نداده. از نظر سیاست داخلی واقعا دست اسلامگراهای سخت رو کوتاه کرده، این پلیسای به اصطلاح حجاب و غیره رو همه رو قطع کرده و برنامه‌های فرهنگی که در حقیقت نو هست برای عربستان اینها رو ادامه میده و ضمناً سرمایه‌گذاری و درسته. ولی یه چیزی هست، عربستان تنها کاری که کرده تمویل، یعنی از نظر مالی دیگه به اون صورت سالهایی که ما دیدیم، سالهای 80 میلادی 90 میلادی مسجدهای زیادی در سراسر جهان میساخت، کمک میکرد به جریانهای اسلامی و غیره در خارج از عربستان، دیگه اون کار رو انجام نمیده. یعنی اسلام سیاسی به اون معنا رو دیگه پشتیبانی نمیکنه در سراسرشان. ولی نزدیکی به اسرائیل رو به اون سرعتی که یا به اون جرأتی که امارات به خودش داده نمیتونه به خودش بده و به این علته که به هر حال خودش خادمین حرمین شریفین میدونه، مکه و مدینه اونجا هست و هنوز هم که هنوز هست یکی از کشورهای مهم اسلامی خودش رو میدونه که به هر حال میلیون‌ها نفر به حج میرن اونجا. این است که به این جرأتی رو که امارات داره در نزدیکی به اسرائیل نمیتونه انجام بده و همین علت هست که تقریبا با امارات اختلاف نظر داره. ولی در این حال امیدش این بود که اگر یک اسرائیل
می اومد و راجع به مسئله فلسطین یه راه حلی نشون میداد، برای عربستان مشکلی نبود که وارد پیمان اسرائیل بشه، پیمان ابراهیم بشه. ولی نتانیاهو این کار رو نکرد و راه حلی برای مسئله فلسطین ارائه نداد. به همین علت هست که امید عربستان به این که راه امارات را بره قطع شده، بدون اینکه سیاست ضد اسرائیلی اتخاذ بکنه. ولی در این حال مواظبم هست که نکند روزی اسرائیل تصمیم بگیره همون کاری رو بکنه با عربستان که با قطر کرد، که علیرغم اینکه این همه رابطه خوبی با قطر داشت، ابایی نداشت که بره و به قطر حمله بکنه. اینی که برای این کار وارد این پیمان سه جانبه شده، چون معتقد است، همونطور که گفتم، یا به این اعتقاد رسیدی که آمریکا دیگه به اون 100% ازش دفاع نمیکنه، علیرغم اینکه پایگاه‌های نظامی وسیعی در منطقه داره. اینی که رفته توی این پیمانی که به هر حال پیمان ایکس که از نظر بین المللی مقدار مشکلات به وجود میاره. همونطور که آقای ندیمی گفتن، هنوز این بحث در درون اتحادیه اروپا، یعنی در بین ناتو، کامل نشده که آیا واقعا ورود ترکیه به این پیمان تناقضی دارد با پیمان ناتو یا نه. چون به هر حال چندون به اصطلاح توافقی هم نیست با بعضی از سیاست‌های پاکستان و با بعضی از سیاست‌های عربستان. و اینه که این بحث بقیه من در روزهای آینده بیشتر در خواهد گرفت که تا چه حد ترکیه به عنوان عضو ناتو حق داشته چه این کاری رو بکنه. ولی به هر حال عین بند 5 پیمان ناتو هست، حمله به یکی از این کشورها حمله به همه کشورهاست. بنابراین کسانی که میخوان به عربستان سعودی حمله بکنن بایستی از این به بعد متوجه باشن که ترکیه و ناتو این رو به عنوان حمله به خودشون تلقی خواهند کرد. آقای ندیمی، اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنید. به نظر میرسه که 3 جبهه عمده الان وجود داره: جبهه اسرائیل و امارات و حالا طبیعتاً ایالات متحده آمریکا و بعضی متحدان کوچکتری شاید مثلا سومالیلند. جبهه‌ای که الان درست شده پاکستان و عربستان سعودی و ترکیه، و یکی هم خب جمهوری اسلامی که قائم به ذات خیلی با رویکرد ایدئولوژیک داره مقابله میکنه. آیا این 2 جبهه دیگری که در مقابل جریان جمهوری اسلامی شاید بشه گفت قرار دارن به شکاف‌هایی کمک میکنن که موقعیت جمهوری اسلامی رو قوی‌تر میکنه، یا به نظرتون این رقابت باعث تضعیف جمهوری اسلامی میشه؟ من فکر نمی‌کنم خیلی رقابت ویرانگری باشه بین این 2 محوری که شما بهش اشاره کردین. به نوعی شاید در آینده نزدیکتر هم بشن تا زمانی که یک تهدید مشترک وجود داره. تهدید مشترک اینجا حکومت اسلامیه که حالا بسیار جری‌تر شده. حالا می‌بینی که در تنگه هرمز میتونه کنترل اعمال بکنه و گلوگاه انرژی دنیا رو در دست خودش بگیره و همین باعث میشه که این 2 محور به هم نزدیکتر بشن به نوعی. و اینجا عربستان میتونه نقش مهمی داشته باشه. هم عربستان و هم امارات عربی متحده میتونه به طور غیر مستقیم باعث نزدیکتر شدن مواضع پاکستان، ترکیه و اسرائیل به هم بشه. ولی خب اینا به صورت فرضی هستش. به نظر من الان موضوعی که واقعا عربستان ازش نگران هست مسئله اقتصاد انرژی خودش هست، مسئله صدور نفت از تنگه هرمز و همینطور باب المندب هست که از هر 2 طرف مورد فشار شدید حکومت اسلامی قرار گرفته. یک طرف مستقیم، یک طرف غیر مستقیم. حالا میخواد با این کار بازدارندگی نظامی خودش رو تقویت بکنه، هرچند که محدودیت‌های فعلا وجود داره. این پیمان تازه پا گرفته، هرچند که سابقه زیادی همکاری نظامی پاکستان با عربستان هست. ترکیه با عربستان و پاکستان باید تازه شروع بکنن و یک
پروتکل‌های جدیدی به وجود بیارن برای اینکه همکاری نزدیکی با هم بکنن، از نظر عملیاتی با هم سازگاری به وجود بیارن، آموزش‌های مشترک انجام بدن، یک ساختار فرماندهی و کنترل شاید به وجود بیارن و تمام اینها، این ستادهای مشترکی که احتمالاً در آینده قرار تشکیل بشه در عربستان سعودی، خب اینا زمان خواهد برد. ولی اون چیزی که الان مورد نظر عربستان هست بحث سیاسی هست و فکر میکنه که اینجوری میتونه یک دیوار مشخصی در مقابل حکومت اسلامی قرار بده که انرژی زیرساخت‌های انرژی عربستان رو به طور جدی تهدید کرده در طی همین روزهای اخیر و عربستان میخواد تا یه حدی جلوی این تهدید رو بگیره. امیدوار هست که این باعث بشه که تهران اگر بخواد به مرکز تولید نفت عربستان حمله بکنه دوباره به این موضوع فکر بکنه، چون پاکستان اینجا قدرت اتمی هست و ترکیه هم یکی از بزرگترین و نیرومندترین نیروهای نظامی در منطقه رو داره. نیروهای دریایی این دو کشورها هم خیلی توان بیشتری نسبت به عربستان سعودی دارن و میتونن در منطقه اقیانوس هند و دریای سرخ میتونن کمک بکنن به نیروی دریایی عربستان. ولی در مجموع همه اینا اتحادیه‌های و ائتلاف‌های دفاعی هستن و من فکر می‌کنم خیلی محتاط عمل خواهند کرد و هرچند که یک بند دفاع مشترک بین اونها وجود داره ولی مثل ناتو، یعنی اگر این اتفاقی بیفته به یکی از این کشورها حمله بشه، دوباره این کشورها باید بشینن مشورت کنن، شورای مشورت بکنن و تصمیم بگیرن که چگونه این همکاری و این مشارکت دفاعی رو به اجرا بگذارن. یعنی حتما برای همدیگه برای خودشون یک ماده فراری باقی میذارن که مجبور نشن به صورت همه جانبه خودشون رو درگیر هر اتفاقی که برای کشور دیگه بیفته بکنن. من فکر می‌کنم جنبه کاملا دفاعی داره و خیلی محتاطانه این کشورها عمل خواهند کرد، ولی در این حال جنبه بازدارندش برای شرایط فعلی عربستان امیدوار هست تا حدی باشه که جلوی حملات تهران رو به زیرساخت‌های انرژی عربستان سعودی و همینطور حوثی‌ها رو به مرکز تولید و صدور نفت عربستان بگیره. ممنونم از شما آقایون. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن و علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. گروه مقاومت اسلامی عراق اعلام کرده حمله ای رو که قرار بود امروز علیه عربستان انجام بده به تعویق انداخته. این گروه گفته تصمیمش در پی درخواست‌های هادی العامری و مواضع شماری از رهبران سیاسی عراق گرفته شده. همزمان نخست وزیر عراق در بغداد با رئیس سازمان اطلاعات عربستان درباره تحولات امنیتی منطقه و افزایش هماهنگی میان دو کشور گفتگو کرده. پیشتر یک مقام دولت عراق به ایران اینترنشنال گفته بود بغداد در آستانه برخورد نهایی با شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی و اطلاعاتی از برنامه این گروه‌ها برای حمله به عربستان، کویت، اردن و سوریه وجود داره. فرزین کرباسی، تحلیلگر سیاسی و روزنامه‌نگار از سلیمانیه، به ما پیوسته. آقای کرباسی، یک تصویر به ما بدید که الان دولت مرکزی عراق کجا ایستاده در مقابل گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی؟ درود بر شما. ببینید، دولت بعد از جلسه‌ای که پریشب داشتن در واقع اتمام حجت کردن با تمام اون گروه‌های هنده حکومت عراق و اخطار نهایی رو هم به این گروه‌های هشت شعبی، گروه‌های مقاومت دادند، ولی اونها هم در مقابل تهدید کردند. حالا بعد از سخنان آقای هادی آمری اینها اعلام کردند که این حمله رو فعلا انجام نمیدن، ولی در باره این که بخوان این کار رو انجام بدن فعلا مصر هستن، فقط زمان رو به عقب بردن. من فکر میکنم بخشیش برمیگرده به همین پیمانی که دوستان در مصاحبه قبلی گفتند. تأثیرات این همپیمانی عربستان، ترکیه، پاکستان میتونه هشداری باشه برای جمهوری اسلامی و این گروهایی که در عراق با همکاری حوثی‌ها میخوان حمله بکنن به عربستان و کشورهای منطقه. من فکر میکنم این گروه‌ها عزمشون جزم هست برای اینکه به نوعی تهدید و به نوعی انتقامگیری از اون حمله قبلی آمریکا و عربستان، ولی این همپیمانی میتونه یک در دوزخ دیگه ای رو به اینا باز بکنه برای اینکه باشون برخورد بشه و دولت عراق سعی داره که این برخورد انجام نشه و حاکمیت ملی عراق در اینجا این کار رو انجام بده، نه اینکه یک کشور خارجی به اونا حمله بکنه.
چه چیزی به نظرتون باعث خواهد شد که عراق بتونه از این بحران بیرون بیاد؟ چون الان نگرانی‌های زیادی به نظر میرسه در داخل عراق وجود داره که با بالا گرفتن تنش، احتمالاً آتش جنگ دوباره بالا بگیره، احتمالاً عراق هم ناخواسته وارد این جنگ میشه. بله، من فکر میکنم عراق در لب مرز این درگیری ها هست. یعنی این گروه ها اعلام کردن که حمله به ایران حمله به ماست و ما دفاع میکنیم، ما مثل مقاومت. اونا خودشون رو به این اسم میشناسونن و من فکر میکنم تضعیف دولت عراق الان به خاطر مسائل اقتصادی و فشاری که ایران داره به این دولت میاره و با پشتیبانی از این گروه ها، به نظر من دولت در حالت ضعف قرار داره. ولی این گروه ها هم کم نمیذارن برای دفاع از جمهوری اسلامی، به خصوص این که یک ستاد جنگی رو در داخل عراق با حوثی ها تشکیل دادن و این کارت رو داره جمهوری اسلامی بازی میکنه با اینها برای اینکه بتونه این توازن رو به جنگ خودش با کشورهای منطقه و عراق انجام بده، با آمریکا انجام بده. و من فکر میکنم این گروه ها کم نمیذارن و با شروع یک جنگ تازه اینها وارد عمل خواهند شد. ممنونم از شما. فرزین کرباسی، تحلیلگر سیاسی و روزنامه‌نگار از سلیمانی. پلیس تورنتو 2 مظنون 15 و 19 ساله رو در ارتباط با تیراندازی ماه پیش به ساختمان کنسولگری آمریکا در کانادا بازداشت کرده. این 2 نفر در مجموع با 32 اتهام روبرو هستند. مقامات پلیس میگن این 2 مظنون برای انجام تیراندازی و خرابکاری از طریق شبکه‌های آنلاین استخدام شده بودند. پلیس میگه بازداشت اونها بخشی از تحقیقات گسترده‌تر برای شناسایی و متوقف کردن شبکه‌هایی که برای انجام ترور و خرابکاری افراد رو اجیر میکنن. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، چه جزئیات بیشتری میدونید؟ فرداد، اگه حتما خاطرت هست در ماه‌های اخیر در مورد شلیک به کنسولگری آمریکا بارها صحبت کردیم در همین برنامه. در تاریخ 27 جولای بود که آخرین شلیک انجام شد به کنسولگری آمریکا در یک خودرو سواری سفید رنگ سرقتی که به محل کنسولگری رفته بودند. از پنجره خودرو شلیک کرده بودن و بعد از محل متواری شدن. 2 نفر دستگیر شدن، همونطور که خودت گفتی، یک نوجوان 15 ساله، یک جوان 19 ساله به نام زین العابدین سید که اینها در واقع بخشی هستند از این گروه خرابکاری که برای انجام عملیات خرابکارانه در تورنتو دارن استخدام میشن. عملیاتی که میگن در شبکه‌های اجتماعی و در پیام رسان‌های مثل واتساپ یا تلگرام که رمزگذاری هستند اینها رو استخدام میکنن. از اونها میخوان که از صحنه فعالیتشون تصویر برداری بکنن، اون رو ارسال بکنن و در ازای اون پول بگیرن. اما پلیس تورنتو اعلام کرده که با توجه به اینکه این شلیک ها مرتبط هست با شلیک قبلی که انجام شده بود، میشه این استنباط رو کرد که این به جمهوری اسلامی وابسته باشه. باز هم اگر خاطرت باشه، محمد باقر سعدالساعدی که دستگیر شده بود در ترکیه و بعد منتقل شده بود به نیویورک، در ماه می محاکمه شده بود، اعتراف کرده بود در صحبت‌های خودش که افرادی رو اجیر کرده در آمریکا، کانادا و اروپا برای انجام عملیات تروریستی. فردی که وابسته هست به گروه کتایب حزب الله که از طرف جمهوری اسلامی حمایت میشه و در نتیجه میشه این سرنخ‌ها رو به هم متصل کرد و فهمید که جمهوری اسلامی در این پروژه هم نقش داشته. یکی دیگر از جرایمی که او مرتکب شده بود و اعتراف کرده بود، حمله به مرکز عبادتگاه یهودیان هم بود که باز هم با اهداف جمهوری اسلامی همراستا هست و این یک بخشی هست از یک شبکه جنایتکاری که فعالیت‌های زیادی انجام میده. همین 2 جوان قبل از اینکه حمله بکنن به کنسولگری به پمپ بنزین رفته بودن، اونجا به یک گالون بنزین تهیه کرده بودن، یک خودرویی رو در محله میسیساگا به آتش کشیده بودن که تصاویری که به دست اومد از همون پمپ بنزین و تطبیق اونها با کنسولگری آمریکا و حمله‌ای که انجام شد نشون داد که اینها به هم مرتبطن و این پرونده همچنان ادامه داره تا ببینیم چه جزئیات بیشتری از دخالت جمهوری اسلامی میتونه از توش در بیاد. فرداد. ممنونم از تو همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو با ما. و ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. در انتهای برنامه اجازه بدید مستقیم بریم به واشنگتن دی سی، جایی که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در یک جلسه کاری در مورد کارآفرینی در آمریکا داره صحبت میکنه.
ممنونم که بیننده ما بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.